سلام بچه‌ها، امروز میخوام راجع به رگلاژ درب براتون توضیح بدم. ببینید اگر درب ماشین بد بسته میشه یا هنگام باز کردن درب ماشین ضربه زیر دستتون احساس میکنید، حتما باید درب شما رگلاژ بشه. ببینید واسه رگلاژ درب ماشین ببین بچه‌ها هر کاری میکنید اینو اولش بگم، هیچ وقت لای درتون تخته نذارید. خیلی از صافکاری‌ها این کارو انجام میدن، کار بسیار اشتباهیه. ببینید اول کاری که انجام میدید واسه رگلاژ درب ماشین، درب ماشین رو از پایین این قسمت میگیرید به سمت بالا و پایین تکون میدید. حالا ما چرا این کار انجام میدیم؟ ببینید اول اینکه این پیچ هایی که اینجا هست شل نشده باشه. خب یه دونه دو تا پیچ بالا داریم، دو تا پیچ پایین داریم، دو تا پیچ هم بالا داریم. بعد در رو باز و بسته کنید. این لولایی که اینجا هستش، اینم ببینید سر جای خودش شل نشده باشه. از این قسمت مطمئن شدید، از صفر بودنش مطمئن شدید، از درست بودن این لولا مطمئن شدید، همچنان درتون بعد باز و بسته میشد، دیگه میریم سراغ این زبانه دربمون. اگر اونجا مشکل داشت، مشکل رو رفع میکنید، پیچ رو صفر میکنید، لولا رو تعویض میکنید، بعد دوباره میاید سراغ همین زبانه. دیگه تخته گذاشتن و زور زدن به سمت بالا و پایین و در رو محکم بستن، دستمال گذاشتن، اینا همه موقته یا کارو بدتر کردنه. حالا چه کاری باید انجام بدیم؟ ببینید الان من وقتی این در این ماشین رو میبندم، در با ضربه بسته میشه و وقتی دارم بازش میکنم با ضربه و کشش باید باز بشه، یعنی یه جوری درگیره. اینجوری باید رگلاژ بشه که درب ما، اجازه بدید من دوربینو بذارم. ببینید اکثرا هم آلن ستاره‌ای میخورن. حالا کار نداریم با هر چیزی که باز میشه. ببینید زبانه رو پیچش رو شل میکنید. خب الان زبانه ما شله. انقدی شل نباشه که اینجوری بیفته، انقدر هم صفر نباشه که سر جای خودش نتونه تکون بخوره. اندازه ببین این الان اندازه است. خب نه اینقدر شل باشه که بیفته، نه اینقدر صفر باشه که تکون نخوره. الان میگم واسه وقتی این کارو انجام دادید، شما همونجوری که زبانتون رو شل کردید، پیچشو در رو یکی دو بار میبندید. حالا ما چرا این کارو انجام میدیم؟ بهترین رگلاژ درب خودرو رو خود درب خودرو واسه ما انجام میده. وقتی شما زبانه رو شل میکنید، پیچاشو و درب ماشین رو میبندید، خود این قفل، ببینید خود این قفل زبانه رو میکشه در جهت اون جایی که باید باشه، در جهت خودش. درب ماشین رو میبندید و به آرومی باز میکنید. باز کردید، پیچا رو صفر میکنید، دوباره تست میگیرید. اگر از جای خودش خارج شده بود، دوباره یک بار دیگه این کارو تکرار میکنید. اجازه بدید من پیچا رو صفر کنم. با تمرین قلقش میاد دستتون که چه کاری انجام بدید، چطور انجام بدید. روش دیگه هم بهتون میگم اگر این کارو نتونستید انجام بدید. ببینید در من میزون شد، درست شد. خب حالا اگر این روش براتون جواب نمیده و چندین بار تمرین کردید انجام دادید نشده، کاری که باید انجام بدیم ما بگر از اون لولا و پیچایی که گفتم، باز هم ما با این زبانه کار داریم. یعنی تمام رگلاژ درب با این زبانه باید انجام بشه. پیچو کمی شلش میکنیم و با یه دونه پیچ گوشتی. ببینید زبانه درب شما هر چی به سمت عقب‌تر بره، درب شما این لب به لب‌تر میشه، فقط یه بدی داره، سفت‌تر بسته میشه و سفت‌تر باز میشه. هر چی جلوتر بیاد این لب به لب شدن کمتر میشه و گیراییش هم کمی کم میشه. باید اندازه رو رعایت کنید. ببینید هر چی زبانه شما عقب‌تر بره، درب شما داخل‌تر میره. هر چی زبانه شما بیرون‌تر بیاد، درب شما بیرون‌تر بسته میشه. الان من سر زبانم رو یکم کشیدم به سمت بالا، تهش رو یکم بردم پایین. تست و خطا میگیرید. ببین الان بخوام در کامل بسته شه و اینجا لب به لب بشه، من باید محکم در ببندم. خب این نشونه اینه که زبانه درب من، ببینید من برای بستن در باید خیلی محکم ببندم. نشونه اینه که زبانه درب من خیلی عقبه، باید یه کمی هم بیارمش جلو. ببینید بچه‌ها تکونای میلیمتری کافیه، حتما نباید نیم سانت یک سانت جابجا شه. یعنی 1 میلی 2 میلی برابر شدن کارتون رو راه میندازه. خب ببینید درست شد. در اول باید محکم می‌بستم، در من بسته شه. الان هم درم لب به لبه، هم درم آروم و یخچالی بسته میشه. یه چند بار تمرین کنید، انجام بدید، میاد دستتون. پس اگر درتون رو مجبورید محکم ببندید که زبانه گفت بسته بشه،
ببینید اگر مجبورید دربتون رو محکم ببندید تا درتون بسته بشه، بدونید که زبانه شما عقبه، پس باید یک کمی بکشید جلوتر. چند بار میلیمتری جابجا کردن کاملا میاد دستتون که چه کاری باید انجام بدید. وقتی در رو میبندید اگر برخورد رو از ابتدا احساس میکنید، یعنی نشونه اینه که این زبانه سر شما زبانه سرش بالاست، باید یک کوچولو 1 میلیمتر بیاد پایین. خب اینم امیدوارم که ویدیو براتون مفید باشه. تا یه ویدیو دیگه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.